درود فراوان خدمت تمام دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه و به کانال خودتون خوش اومدید. خب همونطوری که قبلا قولشو داده بودم راجع به آموزش پایتون هر 2 هفته یک بار یک آموزش قرار راجع به آموزش پایتون کتابخونه تکینتا با هم بذاریم. خیلی سریع اینکه بچه من سریع صحبت میکنم به خاطر اینکه من یک بار ویدیو رو ضبط کردم و به مشکل خود اگه تاریخش هم نکنم مال همین چند دقیقه پیشه، ساعت 19 و 6 دقیقه شروع کرده بودم که تا 40 خورده ای اومده، بعد وسطش به مشکل خود کیبوردم و دیگه کلا ویدیو نابود شد و دارم دوباره ضبط میکنم. به خاطر همین امروز ویدیو رو تو به 2 قسمت تقسیم میکنیم، یعنی یو آی و بعدش میریم بکند و سعی میکنم بکندم تو همین هفته جاری آپلود کنم که به همون قول هفته یک ویدیو برسیم. اوکی. ولی خب مجبورم خیلی سریع ویدیو رو ضبط کنم، واقعا از لحاظ زمانی مشکل دارم. خب بریم اول از همه چند تا سوالات رو پاسخ بدیم. یکی از دوستان پرسیده بود آقا برای گرافیک بهتر میشه کار دیگه ای هم انجام داد به جز تیتیکا؟ بله، ما در حال حاضر در حال آموزش تیتیکا هستیم، یعنی تیکینتا از قسمت تیتیکا برای گرافیک بهتر یا همون خوشگل تر شدن. اوکی. بعد از اینکه ما اینو یاد گرفتیم میریم توی قسمت تیتیکا بوتسترپ که توی تیتیکا بوتسترپ شما گرافیک خیلی خوشگل تری دارید. فکر کنم اگه برم تو قسمت تم، حالا دارک داره، لایت داره و الی آخر، مثلا میبینید چه تمای خوشگل تری داره و شما میتونید از خیلی برنامه‌ای که درست میکنید خیلی زیباتر باشه. خب ولی خب مستلزم استفاده از این تیتیکا بوتسترپ اینه که شما تکینتا تیتیکا رو بلد باشی و اینو که بلد بودی میتونی بیا از اینم استفاده کنی، حالا با یک کم تغییرات. خب همه اینا یک کتابخونه داکیومنت هایی دارن که شما با مطالعه داکیومنت هاش میتونی همه روشاش رو یاد بگیری. بعد از اینکه ما حالا تکینتا رو تمام کردیم، حالا یه نظرسنجی میذاریم نسبت به این دوتا کتابخونه. بعد یه کتابخونه دیگه هستش به نام کاستوم تکینتا. من خودم شخصه در حال حاضر دارم با کاستوم تکینتا برای مشتریام کد میزنم، یعنی مثلا فلان شرکت یا فلان باشگاه یا چه میدونم فلان شخص میاد به من میگه که آقا من یه برنامه میخوام که اینجوری اینجوری اونجوری باشه، من میام با کاستوم تکینتا کدش رو میزنم به خاطر اینکه برنامه خیلی خوشگل تر میشه و من خودم خیلی شکل و شمالش رو دوست دارم و میتونید خیلی چیزا رو هم توش قاطی کنید و جالب میشه به نظر من. خب این راجع به گرافیک برنامه. یه دوست عزیزی اومده بود پرسیده بود که یادم رفت سوالا رو بعد این بعد بنویسم. سمت وب پرسیده بود، دوست عزیزی پرسیده بود که آقا سمت وب رو میخوایم چجوری آموزش بدید و این حرفا. همونطوری که حالا تو پلیلیستم که اگر باشه توی پلیلیستم که همونطور نوشتیم، خب فعلا آموزش پایتون پروژه محور تکینتا هستش. خب بعد از اینکه تکینتا تمام بشه احتمالا یا کاستوم تکینتا یا تیتیکا بوتسترپ رو میریم سمتش. یک کدوم این دوتا رو 100% آموزش میدیم، حالا یا نسبت به نظر خودتون، ولی فکر نکنم هر دوتاشو برسیم آموزش بدیم. یک کدوم این دوتا رو آموزش میدیم چون که خیلی شبیه خود همین تیتیکا هست با یه کوچولو تغییرات. اوکی. یک کدوم از اینا رو آموزش میدیم. بعد میریم برای سمت وب که از فلاسک استفاده میکنیم. ما میتونیم از فلاسک استفاده کنیم، میتونیم از جنگو استفاده کنیم، ولی برای ورود من خودم فلاسک رو بهتون پیشنهاد میکنم چون یک مینی فریم ورک هستش که کار باش خیلی راحت تر نسبت به جنگو هستش. جنگو هم برای پروژه های خیلی بزرگه و نمیگم که جنگو رو آموزش نمیدیم و نمیریم جلو، جنگو هم توی برنامه هستش، ولی خب اول از فلاسک استفاده میکنیم، یعنی اول آموزش فلاسک رو میریم جلو که یک دید بازی داشته باشیم که میخوایم چیکار کنیم. ما توی فلاسک خب مجبوریم، یعنی تو تمام سمت وب ما مجبوریم خب CSS HTML حتی جاوا اسکریپت کد بزنیم. جاوا اسکریپت چون اینجوری گفتم، جاوا اسکریپت کد بزنیم. بکندش هم خب میره برای پایتون و این حرفا. ولی خب من میخوام این قسمت‌های اولیه‌اش رو یاد بگیرید، بعدش ما میتونیم بریم سمت جنگو یا هر چیز دیگه. دیپ لرنینگ هم بچه ها گفته بودن، والا من تخصص ندارم
خودم دارم میخونم برای دیپ لرنینگ، تخصص آنچنانی ندارم ولی چیزی بلد باشم 100% آموزش میدم. وبلاگ هستش، من کدها رو اینجا قرار میدم، یعنی کدها همیشه چند روز قبل از اینکه من آموزش رو درست کنم کدها قرار میگیره و طبق روال همیشگیمون سعی میکنم کپی پیست کنم برای ساخت برنامه جدید یا آموزش، چون که واقعا وقت ما گرفته میشه توی اگر بخوایم که کد بنویسیم. حالا مثلا بر فرض مثال اگه یه برنامه بود بچه میدونم مثلا میومدیم بذار بنویسیم سمت بک اند اینکه دیتابیس، حالا بر فرض مثال مثلا اینجا مثلا میخواستیم بیایم بگیم آقا بیا یه کاری رو انجام بده، بعد برو این کار رو انجام بده، بعد اینو انجام بده، نهایتا میخواد 20 خط کد. خب آدم مینوشت میگفت دو جاشم غلط املایی نوشتم، پاک میکنم دوباره مینویسم درست میشه. ولی خب توی همچین پروژه‌ای که حالا هر روزم داریم بزرگتر میکنیم، یعنی پروژه قبلی مثلا 100 خط کد بود، یعنی یکی شده 120 خط کد، مثال بزنم 180 خط کد. خب من 180 خط کد رو براتون بنویسم واقعا هم خودتون خوابتون میگیره. خب من دستم اونقدر هم نمیاد تون نیستش که بخوام براتون اینقدر کد رو بنویسم. پس پیشنهاد میکنم که از همون روش کپی پیست بریم که با گفتنی وقت ما گرفته نشه. وقت شما مهم اینه که شما بفهمید چجوری از کد استفاده کنید. فهمیدید دیگه میتونید همه جا باهاش جلو برید. اوکی، برنامه‌ای که میخوایم بسازیم چیه؟ ایده برنامه اینه که ما یه دونه برنامه درست میکنیم، نام خانوادگی، تاریخ تولد، تلفن، وضعیت پرداخت یا پرداخت نشده و یعنی پرداخت کرده و پرداخت نکرده و ثبت میکنه. تو پنجره اینجا پرداخت نکرده ها رو نشون بده، هر کدومو که انتخاب کردیم اگه پولش رو پرداخت کرد روی پی میزنیم که تو قسمت پرداخت شده ها باشه. یوزر لیست نام کاربرامون رو نمایش بده. قرار این کار رو کنیم. بر فرض مثال ما میایم اینجا میگیم آقا مثلا رندی اومده اینجا خرید کرده با نام رندی، مثلا تاریخ تولدش هم میتونیم مثلا بگیم مثلا چه میدونم 01 چه میدونم 1989 چی شد بس 2000 راحت بشه. خب 2000 یه تلفنی هم مثلا داره اینجوری، بعد این پرداخت نکرده. خب یه کاربری هم داریم، کاربر خوبی بوده، آرش بوده، آرشی بوده، چی نوشته آرشی بوده مثلا 0101 چه میدونم این رو میزنم 2021 2021 چه زشته و مثلا تلفنش هم این بوده، این پرداخت کرده. خب الان بیام اینجا میگه آقا یه دونه کاربر هستش که رندیه، خب این پرداخت نکرده. میام اینجا، تو اینجا هم میتونم ببینم اسمشو و مشخصاتشو. این پنجره خب اینجا میتونم ببینم که مثلا من یه دونه کاربر رندی دارم، یه دونه آرش دارم که مشخصاتش اینه. حالا این قسمت الان مثلا شاید بگید که آقا ما اینجا تاریخ ثبت نام، ساعت ثبت نامو که نگرفتیم، این چجوری ثبت کردی؟ اینا رو هم بهتون آموزش میدم که اتوماتیک مثلا ساعت ثبت نام کاربراتون هم بنویسه. الان این پرداخت نشده است، این پرداخت شده است. اوکیه؟ خب الان میام میگم آقا این رندی اومد گفتش آقا ما بدهیمون رو میخوایم بدیم، پولو داد، میگم پی بزن. الان این پرداخت کرد. برم توی لیستمو نگاه کنم چی میشه؟ اینم پرداخت شده میشه وضعیتش. اوکی، میتونیم اینجا یه فیلتر بذاریم بگیم آقا اونایی که پرداخت نشده ها رو نشون بده. اینا همش میره تو آموزش بعدی. بچه ما قسمت دوم آموزش پایتون هستیم، کتابخونه تیکینتا. کار با دیتابیس اصلا چیزیه که من مثلا تو آموزش هفتم هشتم باید بریم سمتش، ولی ما داریم تو آموزش دوم میریم سمتش. خیلی اینتنسیو یا همون فشرده داریم کار میکنیم. اوکی، پس اصلا نگران نباشید، فقط کدها رو نگاه کنید، برید توی سایت کدها رو نگاه کنید، کپی پیست کنید، بیارید بذارید تو برنامه‌تون و مطالعهشون کنید. و حتی میتونید مثلا من خودم شخصه یه دوره بود مثلا میادم اینجوری کد رو برمی داشتم می آوردم بر فرض مثال. حالا من اینجا یه دونه اپ .py میسازم،
میومدم کدو میذاشتم اینجا، خب تو ذهنم نمیرفت، سخت بود برام مثلا یه چیزی رو یاد بگیرم تو این حالت که مثلا تو ذهنم بره. میومدم اینجا مثلا مینوشتم مثلا روت دات تیکا، بعد میومدم مثلا برابرش میکردم مثلا با تیکا، یعنی روخانی میکردم. چی شد؟ برابر نکردم تیکا. خب این کیبورد من انگلیسی، آها، خب وقتی انگلیسی میشه من گیج میزنم الان. خب موفق شدم. آلمانی و کیبورد آلمانی رو میخوای انگلیسی کد بزنی دیگه خودش چیز میشه، نابود میشی. خب مثلا میومدم اینجوری استفاده میکرد، یا مثلا میومدم خط پایینش میگفتم آقا ما یه دونه روت داریم که تایتلش مثلا میخواد فلان چیز باشه، بعد چی میخوایم توش بذاریم، چه میدونم اسمش مثلا چه بدم، چی بدم، علی باشه. خب یعنی من خودم مثلا بعضی اوقات میمدم اینجوری کد میزدم که یاد بگیرم یا تو ذهنم فرو بره. خب پس یعنی اصلا ایراد نداره شما به نظر من همین کار انجام بدید و تا کدا تو ذهنتون بمونه. وقتی که کد تو ذهنتون میمونه و متوجه میشید کد داره چی بهتون میگه، همون کدو میتونید برای هر برنامه‌ای استفاده کنید. خب دیگه سرتون رو درد نیارم، برنامه هم که گفتیم قراره چیکار کنیم. میایم اینجا، بذار من از همینجا بردارم که توضیح میدم. خب ما اول از همه نیاز داریم که بدونیم چه کتابخونه‌هایی میخوایم استفاده کنیم. من خودم شخصه وقتی میخوام مثلا یه کتابخونه، مثلا میخوام یه برنامه بسازم، مثلا میام میگم خب یه برنامه میخوام بسازم که یه محیط ثبت نامی داره اینجوری، بعد بالاش قراره یه دونه عکس باشه اینجوری، بعد چند تا مثلا فیلد میخوام بذارم که از کاربر بیاد مشخصاتی رو کپی پیست نمیکنه نامرد. خب بذار این دفعه برش بزنم با من تو دفترم میکشم و بچه‌ها اولین بار اینجا دارم اینجوری میرم. مثلا میگم چند تا فیلد دارم که با آقای افتنی میخوام بذارم که از کاربر چیز بگیره، مشخصات بگیره، و در آخرم یه دونه دکمه هستش که مثلا وقتی که روش میزنن این دکمه، بلدم نیستم چجوری میزدم تو پر میشد. حالا بذار امتحان کنیم، مثلا رنگش رو عوض کنیم. مثلا اینم یه دکمه است که مثلا میخوایم ثبتش کنیم. حالا این بالاشو مثلا من یادم رفت برای همین برنامه بگم که اینجا مثلا یه دونه قسمت چیزم داریم، تب داریم که مثلا به دو قسمت تقسیم میشه، مثلا یه تب فلان یه تب فلان میزنیم و یه پنجره رو نمایش میده. یعنی این چیزو تو ذهنم رو دفتر برای خودم میکشم. وقتی که اینو داشته باشم میتونم متوجه بشم که ما داریم از چی استفاده میکنیم و به چه چیزهایی نیاز داریم و میتونم همون راحت همون اول کتابخونه‌های مورد نیازم رو وارد کنم. خب بعد از اینکه شما کتابخونه‌هاتون رو وارد میکنید، یعنی فهمید که میخواید از چه کتابخونه استفاده کنید، قراره شما پنجره بسازید. پنجره هم که تو آموزش قبلی بهتون گفتم چجوری میتونید پنجره‌تون رو بسازید. درسته؟ اینا رو من پاک میکنم چون که همتون بلدید، چون که تو آموزش قبلی اومدم بهتون اینا رو قشنگ خط به خط توضیح دادم. یه کوچولو هم اینجا بهتون میگم ولی مروری ازش رد میشم. پنجره اصلیمون، عنوان پنجرهمون که چه به چه عنوانی هستش و اندازه پنجرهمون، یعنی 3 تا دستور کاملا مشخصه. این که ما بدونیم میخوایم پنجرهمون چجوری باشه، عنوانش چی باشه، اندازش چقدر باشه. این قسمت هم بهتون گفتم برای اینه که برنامه منتظر وایسته و گوش کنه که ما چیکار میخوایم بکنیم و از بسته شدن پنجره هم جلوگیری کنه. یعنی من الان این قسمت آخر کدو وردارم، اصلا شما نمیبینید برنامه باز شد بسته شد چی شد. اینجا که میگه راحت باز شد خطایی هم نداد، ولی خب شما نمیبینید. خب این از این قسمت. حالا ما گفتیم میخوایم یه 2 تا تب داشته باشیم دیگه. خب برای تب بچه از نوتبوک استفاده میکنیم. یعنی به چه صورت؟ مثلا من میگم آقا یه دونه تب دارم که مثلا اسمش چه میدونم میذاریم مثلا به نام مثلا تب کنترل، یعنی مثلا از همون صفحه بغلیمون برام آورد. خب ما میگیم مثلا یه دونه تب داریم به نام تب کنترل
که مساوی هستش که با چی؟ با تیتیکا. ما میخوایم تیتیکا بزنیم دیگه، کدوم روزی بزنیم اینجا فاصله بدیم خوشگل‌تر بشه. خب حالا گفتم از چی میخوایم استفاده کنیم؟ از نوتبوک. درسته؟ یه دونه نوتو بنویسی بقیه‌شو برات میاره. اوکی؟ میایم میگیم نوتبوک. خب آقا این نوتبوک باید کجا باشه؟ این نوتبوک باید توی پنجره روت باشه. این درسته؟ این از این. حالا ببخشید اینم خطا گرفته، تیتیکا. خب حالا ما میخوایم بگیم آقا یه چیزی داریم، مثلا اسم برای چیزا همونجوری که بهتون گفتم، مثلا اسم بذارید دیگه. مثلا چه اسمایی میخوای بذارید؟ مثلا من میگم آقا رجیستر، مثلا چه بدونم بگیم رجیستر، مثلا رج میزنیم. خب ما میگیم آقا ما یه دونه رج مثلا تب داریم، بذار یه تبم بهش بدم. مثلا من یه دونه، خب بیاین از پنجره بغلی و دستش درد نکنه، کار منو سبک میکنه. خب این مساوی با چیه؟ این مساوی با تیتیکا. ای خدا، تیتیکا هستش که یه دونه فریم داره. بچه فریم چیه؟ تو آموزش بعدی راجبش کامل توضیح میدم، ولی یه دونه فریم هستش که باعث میشه اون چی میگن، اون قسمتی رو بهتون نمایش بده. مثلا من بخوام اینجا بهتون کامل توضیح بدم، من یه دونه برنامه دارم. خب حالا تو این برنامه من قسمت‌های مختلف داره. اینجا قرار دکمه ها قرار بگیره، اینجا قرار مثلا یو آی قرار بگیره. خب تو برنامه‌های بزرگ شما میاد اینا رو قسمت بندی میکنید، یعنی فریم میکنید که دکمه ها مثلا تو اینجا باشه، از این نیاد بیرون و این حرفا، عکستون از این نزنه بیرون، و این همه اینا رو میذارید تو همون فریم که ما حالا تو آموزش‌های بعدی راجبش خیلی صحبت میکنیم. اوکی؟ خب حالا اینو اومدیم نوشتیم تیتیکا دات فریم. خب میایم اینا چیکار میکنیم؟ این یک تب کنترله. دقیقاً چی هستش؟ داشتم با دستم رو مانیتور خودم نشون میدادم، میخواستم، فکر کردم میبینید میخواستم اینه. خب نکن، این تب کنترله. پس این میشه چی؟ میشه همون تب کنترل. خیلی شیک و مجلسی. خب حالا که تب کنترلمو ساختم، یعنی یه دونه رجیستر تب کنترل ساختم، نیاز دارم که اضافه کنم، اد کنم نامشو. درسته؟ پس میام میگم آقا تب کنترل من چیکار کن؟ ادت کن. درسته؟ خب تو کجا ادت کنم؟ معلومه دیگه، ما گذاشتیم اسمشو رجیستر تب. خب دیگه چی کار کنم؟ خب معلومه من یه اسمم براش میخوام. برای اسم گفتیم که از چی استفاده میکنیم؟ از تکست استفاده میکنیم. اسم تکست چیه؟ ما بچه از سینگل کوتیشن استفاده میکنید. سینگل کوتیشن. خب مثلا اسمشو من میذارم نیو مثلا یوزر. اوکی بچه این چند خط رو نوشتم و بعدیاشو میرم تو چیز چی میگم توضیح بدید، من زبونم بند اومده. میام بقیه‌شو کپی پیست میکنم که وقتمون گرفته نشه، یعنی واقعا وقت زیادی رو ازمون میگیره که اگه بخوام من همینجوری براتون بنویسم. خب تب بعدی رو میرم بهتون توضیح میدم، بعد میریم دیگه دنبال کارمون دیگه. اوکی خب تب بعدی رو به همین صورته. ما مثلا میایم میگیم منج آندرلاین. خب اینم دوباره اوورد. میگیم آقا منیج تب داریم. اوکی مساوی با چی هستش؟ مساوی با تیتیکا. یعنی دقیقا بذار اصلا چرا کار خودمون رو سخت کنیم. تا اینجا به کارم میاد. خب این از این. اوکی بذار بعدیشو بنویسیم دیگه، کپی پیست زشته، آبروریزیه. خب میایم میگیم آقا تب کنترل چی هستش؟ اضافه کن. اضافه که کردی چیکار کن؟ کجا میخوای اضافه کنی؟ اگه گفتی به کجا میخواد اضافه بشه، بله به این، یعنی ما میخوایم تو این سربرگ باشه. خب اسمش چیه اینی که اضافه کردی؟ میگیم تکست. حالا مثلا چه بدونم یه سینگل کوتیشن میذاریم مثلا، بذاریم اینجا چی نوشتم، منیجمنت. اگر
اشتباه ننوشته باشم. بذار کپی پیست کنم. همونطور که میدونید من انگلیسیم زیاد اوکی نیستش. خب بچه الان برنامه باید اجرا بشه. فکر میکنید اجرا میشه؟ ما نوشتیم بریم نگاه کنیم. پس تبامون کو؟ تبامون معلومه نمایش نمیده. چرا؟ یادت مثلا میومدیم ما یه دکمه یه چیزی درست میکنیم بهش تنظیماتی هم میدادیم. خب بعد به اینم یه تنظیماتی بدیم دیگه. خب میایم میگیم آقا تب کنترل میخوایم بهت یه تنظیمات بدیم دات. بچه میتونیم از GRID استفاده کنیم که همون چیزی بود که توی قبلی بهتون یاد دادم. این دفعه بیایم یه مقدار متفاوتش کنیم، یه چیز دیگر رو مثلا بریم جلو. خب میریم این دفعه از پک استفاده میکنیم. پک رو میذاریم. حالا ما میخوایم این داداشون بچه اینایی هم که دارم میگم و یه لحظه فکر نکنید مثلا از خودم دارم میگم. اینجا قشنگ مو به مو توضیح دادم که مثلا این فضا رو پر میکنه، این باعث میشه از تو هر دو جهت عمودی و افقیشو به همون نمایش بده و این حرفا. یعنی توی توضیحات دفترچه‌ایش اومدم کامل به شما توضیح دادم که قرار چیکار کنه. خب از این استفاده میکنم و مساوی 1 قرارش میدم. چرا؟ در آینده بهتون توضیح خواهم داد. و اینم برای اینکه از همون عمود، ای خود این زبونم دیگه نمیچرخه، همون عمودی افقش برای ما چیز بشه. بچه اینجا هم اومده توضیحاتی رو داده که میتونید از این توضیحات استفاده کنید در رابطه با استفاده از این روش. خب میام یه دونه دابل کوتیشن برای این میذارم. میگه چیا رو که میتونی استفاده کنی. من میگم از هر دو طرف. خب انگلیسی موقع خوبه که اینو بفهمم. خب الان بریم ببینیم چه خبره. به به، ما 2 تا تب داریم، خوشگل داره و اون نمایش داده میشه. درسته؟ حالا ما نیاز داریم که بریم یه دونه عکس بذاریم. عکس رو من اومدم بهتون توضیح دادم. بذار ببینیم اینجا چه خبره. خب عکس همونطور که در گذشته بهتون توضیح دادم، اینو یک کپی پیست میکنم چون واقعا دیگه وقتمون گرفته میشه. بعدش میرم روش توضیح میدم. یا مثلا میتونیم خط پایینیشو خودمون بنویسیم که مثلا ببینیم چه جوری در میاد. اوکی. اول از همه ما گفتیم آقا برای اینکه مثلا ما از عکس استفاده کنیم از تیتیکا باید یه دونه لیبل داشته باشیم و اونو تو لیبل قرار بدیم و عکسمون رو مسیر بهش بدیم. درسته؟ خب حالا ما اومدیم یه چیزی رو، یک متغیری رو درست کردیم به نام، بر فرض مثال چه بدونم ما الان مثلا اینجا نوشتیم، توی اینجا نوشتیم ایمیج یوزر. خب حتی من میتونم بیام اینجا مثلا بنویسم ایمیج یوزر. اینجا ببینم داریم. خب آره مثلا میذارم منیج منج. خب میام میگم آقا ایمیج منج مساویه با چی؟ با پوتو ایمیج. درسته؟ یعنی من میخوام عکسمو بریزم توی این. خب حالا میگه خب اون عکسی که میخوای بریزی توی این کجا قرار داره؟ میگم آقا یه دونه فایل هستش که در این مسیر وجود داره. اینم میکنم لیست. اوکی، بالایشو کپی کردیم، پایینیشو داریم مینویسیم. خب حالا قراره چی بشه؟ ما الان این عکس رو ریختیم داخل این و هر جا کارش داشته باشیم اینو صدا میکنیم. اوکی، حالا من میام میگم آقا یه دونه ایمیج لیبل داریم، مثلا یه دونه ایمیج لیبل داریم. اوکی، این ایمیج لیبل ما مساوی هستش با چی؟ تیتیکا دات لیبل. ای بابا کیبورد کش منو.
خب حالا میرسیم به قسمت مهمش. یعنی شما این قسمت رو حیف که نمیشه ویدیو رو پازه کرد بهتون نشون بدم، ولی مثلا میتونید تو این قسمت باید فکر کنید که آقا ما اینجا الان باید چی وارد کنیم. این چیزیه که خیلی مهمه و شما باید راجبش بدونید. ما اومدیم تو این خط اینجا اومدیم گفتیم آقا این ایمیج لیبل تیتیکا لیبل ریجیستر تب و مساوی اینه. اینجا چی بذاریم؟ اگه اینو بذاریم آقا کار میکنه. بیا اینو بذارم اینجا، اینم بذارم اینجا. آقا الان قراره این کار بکنه؟ نه. چرا کار نمیکنه؟ دلیلش الان بهتون میگم. ما اومدیم گفتیم آقا ایمیج منیج عکسش اینه و اومدیم گفتیم تو این لیبل تیتیکا لیبل تو تب ریجیستر تب. خب این اشتباهه، ما تو تب ریجیستر تب نیستیم، ما تو تب منیجمنت هستیم. پس تب منیجمنت رو میاریم میذاریم اینجا. اوکی. بعد گفتیم تو تب منیجمنت عکس تو چی هستش؟ اومدیم گفتیم تو یوزره. خب اینم اشتباهه، عکس ما تو یوزر نیست، عکس ما توی ایمیج منیج هستش. خب خط پایینیش هم بچه دیگه تنظیمات دیگه واقعا توضیح نمیدم. اومدم گفتم خب لیبلش اینه، با این بهش تنظیمات دادم، سطر ستون دوتا رو بگیره و پدینگ. اوکی. الان میبینید خیلی شیک و مجلسی داره به ما نمایش میده. خب من برای اینکه همه چیزمون شبیه هم باشه این قسمت هم برمیدارم میذارم اینجا با اینکه خودمون نوشتیم. خب اینم از این. حالا اینو میدیم پایین، با این کاری ندارم. میخوام فعلا تب یوزر رو درست کنیم. آقا تو تب یوزر ما گفتیم خب میدونیم میخوایم چیا درست کنیم دیگه. بذارید میخوایم اینو درست کنیم، این اینترفیس رو میخوایم بزنیم. اوکی. یعنی ما نیاز به یک چند تا لیبل، چند تا اینتری، کمبو باکس داریم. اوکی. خب توی آموزش قبلی توضیح دادم، به خاطر همین دیگه اینجا واقعا کد زدنش یه مقدار خنده داره. فقط یه مقدار خلاصه نویسی کردیم که اون خلاصه نویسی رو من میام به شما توضیح میدم چه جوری انجام میشه. اینو میارم میذارم اینجا، اینم میذاریم اینجا. بریم که اینم چون که فعلا به جای وصل نیستش اینو برمیداریم که خطا نگیره از ما. خب بریم راجع به این توضیح بدیم که ببینیم آقا این چه جوری هستن. خب خیلی بچه‌ها ساده است. ما توی آموزش قبلیمون اگه پیدا کنم، توی آموزش قبلیمون اومدیم خط به خط توضیح دادیم دیگه. من اومدم گفتم آقا برای اینکه یه دونه مثلا لیبل و یه دونه اینتری که بتونیم اطلاعات رو بگیریم مثل حالت اینپوت باشه بخوایم کار کنیم، نیاز داریم که بیایم یه دونه بگیم مثلا حالا تو اون سوال مثلا فرست نیم هستش، میایم میگیم فرست نیم لیبل یا مثلا نیم لیبل مساوی تیتیکا لیبل توی کدوم پنجره باشه و تکستش چی باشه. و بعد میایم میگیم آقا فرست نیم یا مثلا فرست یا هرچی نیم لیبل .grid. بعد میایم میگیم آقا تنظیماتش اینه. اوکی. و برای اینتری هم به همین صورت میگیم آقا تیتیکا اینتری هستش، سایز و ایناش اینه و سایزش تنظیماتش هم اینه، یعنی پوزیشن قرار گرفتنش به این صورته. خب حالا توی 4 خط انجام شده. میبینید 1 2 3 4 1 2 3 4. حالا اومدم این دفعه بهتون خلاصش کردم، گفتم آقا 3 تا خطش کنیم. تو آموزش بعدی هم میکنیم 2 تا خطش. اوکی. چجوری شده؟ ما تیتی لیبلمون قرار نیست تغییر کنه. حتی اگه قرار بود تغییر کنم بازم میتونستیم کاری کنیم. ما نیومدیم اینو داخل چیزی بریزیم. چرا؟ چون که قرار نیست تغییر کنه. ولی اگر قرار بود چی شد؟ اگر قرار بود بر فرض مثال این تغییر داشته باشه، میومدم مثلا اینجا به ترکی میومدم اینجا مثلا میگفتم اینجوری
باز ما خوردیم به این کیبورد مشکل دار. می اومدم اینو بهش میدادم و بذار بنویسم. بابا این بنویسم چرا اینجا میره؟ برادر عزیز من ای. خب بچه ها فکر کنم کیبورد من ترکید. من یه لحظه ویدیوی پازه بزنم، یا پازه چی بود انگلیسیش، پاز بزنیم بیایم خدمت شما. مجبور شدم ریستارت کنم کامپیوتر رو، نمیدونم چرا کار نمیکرد. خب مشکل نداره، میریم ادامه کدمون رو انجام بدیم. خب همونجور که داشتم توضیح میدادم که اصلا یادم نیست کجای مسئله بودیم، ما به این قسمت نوشتیم که اگه اینم بخوایم یه زمانی تغییر بدیم میتونیم آقا یه دونه مثلا بیایم اینو مساوی یه چیزی قرار بدیم که مثلا می‌نویسیم چه بدونم یه دونه فرست نیم بهش میدیم، به جای اینتری حالا مثلا میتونیم لیبل بهش بدیم، یا اصلا نمیخواد اصلا یه دونه فرست نیم بهش بدیم، اسمش فرق داره. بعد اینو مثلا میاد مساوی با یه چی میکنید و تمام. ولی خب ما در این مثال چون که نمیخوایم تغییر بدیم کارش نداریم. خب حالا ما اومدیم گفتیم آقا یه دونه تیتیکال لیبل داریم در پنجره ریجیستر تب. خیلی مهمه. تو آموزش قبلی میگفتیم توی روت، این دفعه داریم میگیم تو ریجیستر تب. اسمش نیم هستش و از این روش میاد چیکار میکنه؟ تنظیمات رو میگیره. خب ما تو روش قبلی میمدیم چجوری آدرس میدادیم، یعنی کار میکردیم، میمدیم اینجوری میکردیم، بعد میمدیم میگفتیم آقا مثلا فرست نیم اینتری که نه، مثلا میگفتیم فرست نیم. اینجا الان چون که مثلا فرست نیم نداریم نمیخونه. بعد اینو مثلا بیام اینجا بگیم فرست نیم مساوی این. الان میگه خب من دارم راجع به این صحبت میکنم، میفهمم که داره راجع به کی داره صحبت میکنه. اوکی. ولی تو مثلا اون روش بدون این نمیتونیم این کار انجام بدیم. خب اینم اینجا، اینم اینجا. خب الان ما یه خط کم کردیم، تنظیمات هم اینجوری بهش دادیم. تو راجع تنظیمات هم صحبت نمی کنم چون که تو آموزش قبلی راجع بهش حرف زدیم. اومدیم گفتیم آقا فرست نیم اینتری داریم که این اینتری توی پنجره تب هستش و بقای افتنی تنظیماتش هم به این صورته. آقا میتونیم اینم کوتاه کنیم؟ بله چرا که نه. بیا تا اینجاشو بگیر بده به این، اینم پاک کن. اینم شد کوتاه‌تر. دو خطی که میخواستیم تو جلسه بعدی آموزش بدیم اینجا آموزش دادیم. کار میکنه؟ بله. همون کد همون چیز. یعنی شما میتونید برای بقیه هم همین کارو کنید، یعنی بدون هیچ مشکلی. ما میایم اینو ور میداریم، اینو ور میدارم، یه دونه دات و این. برای اینم به همین صورت. یعنی اینجوری باعث میشه هم کدتون کوتاه‌تر، زیباتر، خوشگل‌تر و تر باشه. خب دیگه اومدیم تو آموزش قبلی راجع به چی صحبت کردیم؟ ما اومدیم تو آموزش قبلی راجع به دکمه هم صحبت کردیم که توی این آموزش دکمه‌مون همون دکمه است، هیچ چیز دیگه ای نداره جز اینکه تب تو رجیستر تب هستش. حالا این قسمت که خیلی مهمه، ما تو آموزش قبلی هم اومدیم از کامبو باکس استفاده کردیم. یعنی ما الان بیایم اینجا به شما نشون بدم، بیام اومدم اینجا راجع به کامبو باکس براتون صحبت کردم. خب مثلا اومدیم زن گذاشتیم، مرد گذاشتیم و تنظیمات دادیم. اوکی. فقط نیومدیم مثلا بر فرض مثال من میخوام به طور پیش‌فرض زن باشه، مرد باشه. خب راجع به این صحبت نکردیم. خب تو این آموزش دارم بهتون میگم ما میخوایم این قسمت که در رابطه با پرداخت هستش، ما دو حالت داریم، پرداخت شده و پرداخت نشده. من میخوام پیش‌فرض پرداخت شده باشه. خب میام چیکار میکنم؟ یعنی دیگه هیچ چیز نشه که کاربر بیاد اینجا اینو انتخاب کنه بگه مثلا این هستش. نه آقا به طور پیش‌فرض کاربرا پرداخت میکنن، یکی دو تا اصلا پرداخت نمیکنن، اینو میذاریم این. اوکی. خب پس برای این کار میایم آقا فقط همون اسمی که گذاشتیم براشو دات ست میزنیم، یعنی حالا برابر یا مثلا دات ستش میکنیم که مساوی یا برابر هستش با این آقایی که پرداخت شده. تمام. اینم دکمه‌مونه، هیچ چیز دیگه اضافه نکردیم. این قسمت چی شد؟ این قسمت
یوزر ما شد. الان ما یوزرمون رو ساختیم، خیلی شیک و مجلسی. بریم منیجمنت. تو منیجمنت آقا ما میخوایم چیکار کنیم؟ توی منیجمنت ما یه دونه لیست باکس استفاده میکنیم، زبونم دیگه نمیچرخه یه دونه لیست باکس استفاده میکنیم برای اینکه اون لیست کاربرامون رو نمایش بدیم. 2 تا دکمه میذاریم و دیگه هیچ چیز دیگه ای نداریم. اینم نکن، این کدش درسته. بریم اینجا بذاریم و تو کجا قراره بذاریم؟ توی منیجمنت، یعنی نمیری توی یوزر بذاری. حالا اومدیم چیکار کردیم؟ آقا همه چیزمون مثل همون قبل، یعنی چیز جدیدی بینی راجبش حرف بزنیم میام صحبت میکنیم، ولی چیز دیگه ای نداریم. 2 تا دکمه است، یه دونه باتم ساختم که اومدم گفتم مساوی اینه، تو تب فلانه، تکستش چیه، حالا یه مقدار جنگولک بازی در آوردیم، از این فلشا گذاشتیم، پی و اندازش انقدر. یه دونه هم اومدیم اینم تنظیمات دادیم. یه دونه هم اومدیم دکمه برای لیستا نشون دادیم که آقا این لیست رو اینجوری نمایش بده، اینم به این صورت که چقدر مثلا حجم چیز 2 تا چیزا در خودت بگیر و اینا. راجع به اینا همش توضیح دادیم. چیزی که توضیح ندادیم لیست باکسه. خب لیست باکس هم چیز جدیدی برای ما نداره. ما اومدیم گفتیم با قول یافتنی این آن پیا که هستن، اونایی که پرداخت نکردن، خب اسمشون آن پی یوزر لیست باکس هستش که ما اینو برابر با تیکا داتش عوض شد دات لیست باکس میکنیم. اوکی. و تو پنجره تب باشه، اندازش انقدر باشه و ارزش هم انقدر و تنظیماتش هم این، یعنی هیچ چیز خاص دیگه ای نداره که من بهتون توضیح بدم. خب میایم برنامه رو چک میکنیم. این قسمت یوزر منیجمنت، اینم قسمت یوزر. یعنی ما اومدیم یو آیمون رو خیلی شیک و مجلسی ساختیم و تموم شد. حالا میمونه قسمت بکندش که یعنی ما باید بیایم کدها رو جوری تنظیم کنیم که بتونه کار کنه. خب اول از همه ما نیاز داریم که دیتابیسمون رو درست کنیم. بهتون پیشنهاد میکنم تا جلسه بعدی که ما میخوایم راجع به دیتابیس صحبت کنیم، شما دیتابیس رو برید توی اینترنت، یه دونه مثلا آموزش مای اسکیول از اینایی که 1 ساعت 2 ساعت همه رو توضیح میدن، برید نگاه کنید، چون که ما کار آنچنانی نداریم. ما قراره یه دونه تیبل درست کنیم. شما یه دونه باید بدونید مثلا پرایمری کی چیه، اینتیجر چیه، تکست چیه، چه اگه استرینگ نمیدونم داریم نداره یادم رفت، اگه باشه اون چیه. مثلا اینا رو همین قطع که بدونید چی هستش. یا مثلا این روش کد نویسن چرا مثلا ما اینجا 3 تا سینگل کوتیشن گذاشتیم؟ برای اینکه مثلا اینجوری خطی بتونم بنویسم، وگرنه مثلا بعد هی خطی میرفتم جلو و خب اعصاب آدمو خورد میکنه. و دیگه مثلا دیگه بقیهش دیگه اتصال به دیتابیسه که مثلا من اومدم گفتم کانکشن من که چجوری کانکت بشم به دیتابیس مثلا تو این باشه و هر وقتم کارش دارم، مثلا اینجا که میخوام وصلشم به دیتابیسم، میرم آقا میگم آقا از این وصل شو به دیتابیسم. اوکی، من اینجا اومدم دیگه توضیح دادم. اینجا هم گفتم برو وصل به دیتابیس هم، اینم که یه حالا به یه شی مثلا میگیم که بتونه دستورات ما رو اجرا کنه. در جمع‌آوری اطلاعات رو تو جلسه قبلی توضیح دادم که تو این جلسه بعدی اینم کامل بهتون راجعش توضیح میدیم که میریم تو دیتابیس. اینجا مثلا براتون جدیده که چجوری بعد اینکه اطلاعات ثبت شد و خالی کنیم. چیز زیادی نیست. خب دوستان عزیز، ما یو آی رو ساختیم. جلسه بعدی میریم روی بک‌اند. سعی میکنم خیلی سریع تمامش کنم. احتمالاً امروز ویندوز عوض کنم چون که کامپیوتر هیچ مدل با من راه نمیاد. این 3مین باره، یعنی این دفعه هم قطع بشه میشه 3مین بار که دارم آموزش ضبط میکنم. شاد و سربلند باشید. به امید آزادی تا آموزش بعدی.